دوستان گرامی سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. به کانال مستر پینت خوش اومدید. اگر علاقه‌مند به طراحی و نقاشی هستید، قطعاً یادگیری چگونگی ترسیم یک فیگور انسانی از موضوعات مهم مباحث نقاشی و طراحی هست و قطعاً شما هم علاقه‌مند هستید که این مفهوم رو یاد بگیرید و به مهارت لازم دست پیدا کنید. در این ویدیو قصد دارم مفاهیم اولیه و پایه‌ای این موضوع و این مبحث رو به شما آموزش بدم. در وهله اول همونطور که در این ویدیو می‌بینید، چیزی که ما به اون نیازمند هستیم این هستش که مهارت پیدا کنیم در چگونگی ترسیم یک فیگور با اشکال ساده هندسی. در واقع ما شکل پیچیده آناتومی بدن یک انسان رو میاییم در ذهنمون خلاصه سازی میکنیم، اونها رو با یک سری از حجم‌های ساده جایگزین میکنیم و به واسطه اونها میتونیم تحلیل بهتری نسبت به ترسیم یک فیگور داشته باشیم. اما یک نکته دیگر هم در همین ابتدا باید مورد توجه شما عزیزان باشه و اون این هستش که شما باید از خطوط مناسب برای ترسیم استفاده کنید. ترسیم یک فیگور یا هر شکل دیگری در طراحی به واسطه خطوط با کیفیت شکل میگیره. همونطور که میبینید حرکت مداد در این ویدیو به گونه‌ای هست که شما خطوط منسجم، یک نواخت و مشخصی رو میتونید در تصویر داشته باشید و اگر خطوط به هم ریخته یا خطوط نامناسبی رو در طراحیتون داشته باشید، نهایتاً به اون مقصودتون دست پیدا نمی کنید و نهایتاً طراحی شما و یا ترسیم شما ترسیم با کیفیت پایین خواهد بود. نکته دیگری که اینجا اهمیت پیدا میکنه این هستش که اشکال ساده مناسب برای ترسیم یک فیگور رو بشناسیم. همونطور که میبینید ما اینجا از شکل مکعب استفاده میکنیم. مکعب ها میتونن به ما کمک کنن، از استوانه کمک میگیریم و از تغییر این اشکال. یعنی وقتی ما میگیم استوانه، منظورمون دقیقاً یک استوانه خیلی دقیق نیست، استوانه‌ای که کمی درش تغییر ایجاد شده، یا مکعب مستطیلی که کمی انحنا پیدا کرده یا کمی در ابعادش و اندازه‌هاش تغییر ایجاد شده در حین کار. اما به ما کمک میکنند که ما تحلیل خیلی خوبی رو در طراحیمون داشته باشیم و به این نکته هم حتما توجه کنید که محورها اینجا به ما بسیار کمک میکنن. مثلا در بخش پاها میتونید حرکت پاها رو به واسطه اون محورهای ترسیم شده در نظر بگیرید و بعد استوانه ها رو در محل مناسب قرار بدید. یا قسمت قفسه سینه، همونطور که می‌بینید به واسطه یک مکعب مستطیلی که کمی انحنا پیدا کرده در نظر گرفته شده و این مکعب مستطیل هم به واسطه اون محوری که ما در شکل اصلی تشخیص دادیم در نظر گرفته شده و نهایتاً ترسیم شده. و مثلا در بخش سر یا گردن محورها بسیار بسیار به ما کمک میکنن تا اینکه ما جای مناسب اونها رو پیدا کنیم و حتی در اجزای صورت ما به واسطه محورها و ترسیم‌های ساختاری به اون نتیجه‌ای که مد نظرمون هست دست پیدا میکنیم. بنابراین ما در این ویدیو تلاشمون بر این بود که
بتونیم یک فیگور پیچیده انسانی رو به واسطه اشکال ساده مانند مکعب مستطیل یا استوانه یا اشکالی که تا حدودی به اینها نزدیک هستند و کمی ممکنه تغییر درشون ایجاد شده باشه ترسیم کنیم و این حرکت ها رو بتونیم کاملا تحلیل کنیم و به نتیجه مطلوب برسیم. این قدم اول یادگیری ما برای ترسیم یک فیگور انسانی هست. امیدوار هستم که این ویدیو برای شما مفید بوده باشه. سعی کنید این کار رو با سوژه خودتون تکرار کنید.